خب جلسه قبل رسیدیم تا مثل آناتومی و فیزیولوژی موتور یونیت رو گفتیم و یه مقدار راجع به اهمیت EMG صحبت کردیم و گفتیم که این در بی زحمت بود بسته است. گفتیم که اهمیت EMG در واقع EMG NCV چیه. گفتیم که یه وقتی یه چیزی رو میرید داخل و درونش رو میبینید، متوجه این خیلی فرق میکنه. EMG در واقع حالتیه که شما وارد عضله میشید و اون داخل رو دارید میبینید، داخل رو دارید جستجو میکنید. مثل همون حکایت شعر مولوی که میگه از درون من نجست اسرار من، و واقعا میریم وارد درونش میشیم و اسرارش رو جستجو میکنیم ببینیم چه خبره. به صورت آنالیز واحد حرکتی که در واقع مهمترین جزء الکترومیوگرافیه، به طور کلی به دو روش انجام میشه. یکی روش کوالیتیتیو یا کیفی و یکی هم روش کوانتیتیتیو. کوالیتیتیو یا کیفی در واقع همون روشیه که به طور معمول ما تو اتاق EMG ازش استفاده میکنیم. یعنی با همون نگاهی که میکنیم رو صفحه مانیتور، سپونتینیوس اکتیویتی رو نگاه میکنیم، واحدهای حرکتی رو نگاه میکنیم، مینیمال کنترکشن رو نگاه میکنیم، ماکسیمال کنترکشن رو نگاه میکنیم، پترن اینترفرانس رو نگاه میکنیم. اینا میشن همون EMG در واقع کیفی یا کوانتیتیتیوی که شما انجام میدید و بر اساس تجربه‌ای که از قبل دارید قضاوت میکنید در مورد اون EMG یا اون تراسه‌ای که دارید میبینید. میگید مثلا این زایه نوروژن بود یا میوژن بود یا نرماله. متوجه این؟ مثل همین کاری که ما در واقع تو اتاق EMG معمولا انجام میدیم. اما یه روش که بهش اصطلاحاً روش کوانتیتیتیو یا کمی میگن، در این روش که به اون کوانتیتیتیو EMG میگن، چون با اندازه‌گیری در واقع یک سری کمیت ها سر کار داریم، تو این روش ما یه سری واحدهای حرکتی یا همون موتور یونیت اکشن پتانسیال نمونه رو از عضله جمع آوری و در واقع با کوانتیفای کردن اونها مقادیر اونها رو با مقادیر رفرانسی که برای اون عضله و اون رنج سنی خاص مشخص شده مقایسه میکنیم. اما اینجا یه سوال پیش میاد که اگه ما میتونیم با روش روتین نوع زایعه مریض رو مشخص کنیم، چه نیازی به روش کوانتیتیتیو داریم؟ علت اینه که همونطور که میدونید همیشه مسئله به این راحتی نیست. یعنی فقط در همه موارد ما نمیتونیم بر مبنای مشاهدات خودمون و در واقع اون یافته های EMG بیمار به تشخیص زایعه برسیم و لذا این روش یعنی کوانتیتیتیو EMG رو ما در مواردی استفاده میکنیم که در واقع یافته های EMG مریض به صورت اکویووکال هستن. و اما اهمیت کوانتیتیتیو EMG چی هست؟ اولا این روش پایه و اساس EMG روتینه. یعنی تمام یافته ها و کرایتریا های ابنورمالیتی در EMG روتین بر مبنای یافته های کوانتیتیتیو EMG. از طرفی در کوانتیتیتیو EMG ما میتونیم با مقایسه مقادیر موجود در بیمار در EMG های سریال به راحتی ارزیابی دقیقی از در واقع شدت و همینطور وضعیت فعال یا غیر فعال بودن پروسه و در واقع پروگرسیو بودن یا نبودن پروسه رو متوجه میشیم. و اما این روش به چه شکل انجام میشه؟ تو این روش میایم و در واقع توی عضله با ورود نیدل به عضله سعی میکنیم 20 واحد حرکتی مختلف رو ثبت کنیم. 20 واحد حرکتی مختلف و بعد پارامترهای اون واحدهای حرکتی رو اندازه گیری میکنیم. حالا پارامترهایی که اندازه میگیریم در کوانتیتیتیو EMG چیا هستن؟ یکی دیوریشن واحد حرکتی رو اندازه میگیریم، یعنی همین چیزی که حالا امروز ما میخوایم راجبش صحبت کنیم، راجب پارامترهای EMG، راجب پارامترهای موتور یونیت اکشن پتانسیال میخوایم صحبت کنیم. یکی دیوریشن موج رو اندازه میگیریم، دیوریشن MUAP رو اندازه میگیریم. یکی آمپلیتودش رو اندازه گیری میکنیم و یکی هم تعداد فازها و در واقع سریشن موج رو یا MUAP رو
مشخص میکنیم. و بعد این 20 تا واحد حرکتی رو که گرفتیم، بعد میایم مقایسه میکنیم مین این 20 واحد حرکتی رو باز خود دستگاه، معمولا نرم افزارش اگه روی دستگاه باشه، خود دستگاه مین دیوریشن، مین آمپلیتود، متوجهین، و مین تعداد فازها رو به شما میده. مین این 20 تا واحد حرکتی رو که شما ثبت کردید و این پارامترها رو توش اندازه گیری کردید و بعد شما بر اساس مینی که به دست اومده اون مین رو مقایسه میکنید با مقادیر نرم اون عضله. برای هر عضله تو بدن دیوریشنش و رنج دیوریشنش تعریف شده است، تعداد فازهاش تعریف شده است. متوجهین؟ حالا بعدا میگیم تو ادامه بحثمون که مثلا به ازای تو هر عضله نرمالی شما 5 تا 10% ممکنه به طور طبیعی یا فیزیولوژیک پلیفازیسم ببینید، یعنی بیشتر از 4 تا فاز ببینید. متوجهین؟ یعنی اگر در واقع توی این 20 تا واحد حرکتی که بعد میاد مقایسه میکنید، اگر بیش از 2 تا از اون به اصطلاح واحدهای حرکتی مقادیرشون بیش از حد نرمال باشه، شما میتونید بلافاصله مطالعه رو ابنرمال تلقی بکنید. متوجهین؟ به خاطر همین هم هست که توی روش کوانتیتیتیو در واقع به 2 روش میان انجام میدن. یکیش روش معمولشه که میان گفتم مین رو اندازه گیری میکنن و مین رو با اون جداول مینی که تعریف شده برای اون عضله و برای اون رنج سنی خاص، حتی رنج سنی هم متفاوته، میان مقایسه میکنن. این یه روش، یعنی تو این روش شما بایستی هر 20 تا واحد حرکتی رو حتما ثبت کنید. متوجه این که خب خود به خود یه کار خیلی وقتگیری میشه، چون باید بگردی تو عضله 20 واحد حرکتی متفاوت رو پیدا بکنی و بعد این مقادیر رو اندازه گیری بکنی و بعد با جدول و بعد مین اینا رو محاسبه کنه دستگاه و به شما بده و شما با جدول مقایسه کنید. ولی توی روشی هست، البته این روش دومی رو که حالا من میگم، این یه روشیه که اولین بار الکتروفیزیولوژیست سوئدی به نام آقای استالبرگ، همون کسی که در واقع مخترع سینگل فایبر EMG، خودش و تیمش مخترع سینگل فایبر EMG، و اونم اومده به این شکل گفته که در واقع یه روشی رو پیشنهاد داده برای اینجور موارد که گفته شما از روش اوتلایر استفاده کنید. حالا تو این روش اوتلایر چجوریه؟ به این شکله که شما 20 واحد حرکتی رو نیازی نیست حتما بگیرید، میایید شروع میکنید به ثبت واحدهای حرکتی. وقتی که میگیم 5 تا 10%، یعنی حد اکثرش 10% باید باشه توی عضله. ابنرمال بیش از مقادیر اون چیزی که برای اون عضله تعریف شده باشه، بیش از 10% میشه چند تا واحد حرکتی توی 20 تا؟ 2 تا. یعنی اگر شما شروع کردید به ثبت واحدهای حرکتی، متوجهین، و بعد رسیدید به این که اولین واحد حرکتی ابنرمال بود نسبت به اون نرم، دومی هم ابنرمال بود، سومی هم ابنرمال بود، خود به خود مطالعه رو میتونید خاتمه یافته تلقی کنید و اون عضله رو حالا یا بر اساس اون جدولی که شما دارید، بر اساس اون مقادیری که به دست آورید، بگید زایه نوروژن یا میوژن. متوجهین؟ این روش خیلی روش ساده تریه. ما همین روش رو توی سینگل فایبر هم استفاده میکنیم. توی سینگل فایبر هم میایم 20 تا در واقع ماسل فایبر اکشن پتانسیال، 20 جفت ماسل اکشن پتانسیال، ماسل فایبر اکشن پتانسیال رو ثبت میکنیم و همینطور که میریم جلو، اگر توی این 20 تا مثلا توی پنجمی دیدیم سومی هم ابنرمال شد، دیگه مطالعه ابنرمال تلقی میشه، نیازی نیست هر 20 تا رو ما بگیریم. این در واقع روشیه که آقای استالبرگ پیشنهاد داده و خود به خود این باعث میشه که طول مطالعه کوتاه‌تر بشه و شما زودتر به نتیجه گیری برسید. اما اصلا کوانتیتیتیو EMG چیه؟ اهمیتش چیه؟ و چرا اصلا پیشنهاد شده؟ مگه ما خودمون نمیتونیم با این مطالعه کوالیتیتیو مشخص کنیم که زایه نوروژن یا میوژن؟ خیلی وقتا میتونیم خیلی راحت با نگاه کردن به مانیتور میگیم این زایه نوروژن یا میوژن. حالا چرا این روش پیشنهاد شده؟ اصلا کلا چرا کوانتیتیتیو EMG پیشنهاد شده؟ به خاطر اینکه واقعا تو بعضی از موارد هست، خودتونم تو اتاق EMG دیدین،
که من خودم هم توش میمونم، با این تجربه 22 ساله خودم هم میمونم. یعنی نمیتونم بگم قطعا این عضله رو که دارم میبینم میوژنه یا نرماله. البته اون چیزی که آدم بیشتر تو این جور موارد مورد شکش قرار میگیره بین نرمال بودن و میوژن بودن عضله است. بله عضله نوروژن رو همه تشخیص میدن، بالاخره از روی اسپونتینیوس اکتیویتی و از روی پلیفازیسم و دامنه MUAP کاملا مشخصه، متوجه به پترن مثلا اینترفرانسی که میبینیم. ولی تو بعضی از موارد میوپاتی ها هست یا تو بعضی از بیماران هست که واقعا آدم میمونه که این مریض میوپاتی داره بالاخره یا نداره. اون جور مواردی که شما لازم میشه براتون حتما مریض رو کوانتیتیتیو EMG بکنید و بر اساس اون نتیجه گیری کنید که پترن مریض میوپاتیک هست یا. بس یه توضیح مختصری بود راجع به کوانتیتیتیو و کوالیتیتیو EMG که خدمتتون عرض کردم. البته تو دستگاه های EMG الان نرم افزارهای مربوط به کوانتیتیتیو EMG معمولا نصب شده است. خیلی از دستگاه این نرم افزار رو دارن و شما با گرفتن واحدهای حرکتی خیلی سریعتر میتونن این کار رو انجام بدن. به خصوص با این دستگاه های دیجیتالی که هست نسبت به قبلا خیلی سریعتر میشه این کار رو انجام داد. من یادم میاد دستگاه تیونزی که ما داشتیم توی بیمارستان، دستگاه قدیمیه، دستگاه تیونیز آلمانیه که داشتیم، اون خودش یعنی کوانتیتیتیو EMG رو اون موقع نرم افزارش رو داشت 20 سال پیش و خیلی هم جالب بود از این نظر که دستگاه کوانتیتیتیو EMGش رو به این شکل انجام میداد که شما یک کنترکشن از مریض میگرفتی، یه مینیمال کنترکشن، و بعد اون تراسه رو صفحه فیکس میکردی و بعد یه دکمه رو میزدی بهش میگفتی این تراسه رو آنالیز کن. بعد دستگاه خودش میومد شروع میکرد به جستجو توی این تراسه‌ای که روی به اصطلاح مانیتور فیکس شده بود و بعد تعداد واحدهای حرکتی رو توی این تراسه به اصطلاح مشخص میکرد. مثلا میگفت توی این تراسه‌ای که شما الان روی صفحه نگه داشتی مثلا 5 نوع واحد حرکتی مختلف وجود داره. یعنی یه چشم الکترونیک داشت که کاملا میومد روی این تراسه مشخص میکرد تعداد واحدهای حرکتی رو. یعنی شما کافی بود با اون دستگاه 3 یا 4 تا تراسه رو صفحه نگه داری و بعد کل مطالعه رو ظرف چند دقیقه انجام بدی. هنوز که هنوز من هیچ دستگاهی ندیدم که این قابلیت رو داشته باشه بتونه این مطالعه رو به این شکل انجام بده، به این سرعت. خیلی راحت این کار رو میکرد اون دستگاه. و بعد پشت این که به اصطلاح حتی به اصطلاح بعد از این که این مثلا آنالیز میکرد این تراسه ها رو، قشنگ میتونستی شما حتی منحنی کلود رو هم بلا فاصله توی اون عضله، برای هر عضله البته تعریف شده است منحنی کلود. منحنی کلود که میدونیم چیه، بهتون نشون دادم، درسته؟ میدونید که انشالله. میگه ندونم راحت جونم. خب برصد اون دستگاه این قابلیت رو داشت، خیلی جالب بود برام و هنوز که هنوزه هیچ دستگاهی من ندیدم که این قابلیت رو داشته باشه. بر صورت آنالیز MUAP رو همطور که توی این اسلاید هم مشاهده میکنین، اون ته میبینید آنالیز واحدهای حرکتی. اون جلسه هم بهتون گفتم عین اسپونتینیوس اکتیویتی بر مبنای 3 تا ویژگی، یعنی مورفولوژی که تو مورفولوژی راجب در واقع خود مورفولوژی 3 قسمته، 3 قسمت میشه، یکی دیوریشن، یکی امپلیتود، یکی تعداد فازها و ترم، استابیلیتی MUAP و فایرینگ کراکتریستیک یا مشخصات فایرینگ در واقع اون MUAP که اکتیویشنش چجوریه، ریکروتمانش چجوریه، پترن اینترفرانسش چجوریه. اینا در واقع پارامترهایی هستن که شما در ابتدا اگر بر مبنای این پارامترها MUAP رو آنالیز بکنید، خب در واقع براتون راحت‌تر یادگیریش. و اما این پارامترها رو حالا ما در واقع بحث اصلی امروز ما بحث در رابطه با همین پارامترهای مربوط به آنالیز MUAP. ببینیم این پارامترها چیا هستن، ارزششون چیه،
نشون دهنده چی هستن هر کدومشون؟ اولین پارامتری که گفت، اولین گروه از پارامترهایی رو که گفتیم آنالیز MUAP مورد بررسی قرار میدیم مورفولوژی که گفتم شامل دیوریشن، امپلیتود و تعداد فاز است. از دیوریشن اگه بخوایم شروع کنیم، تعریف دیوریشن همونطور که اینجا هم ملاحظه میکنید در واقع عبارت است از نقطه تیکاف MUAP تون از خط بیسلاین. موقعی که این MUAP تون خط بیسلاین رو ترک میکنه تا زمان چی؟ به قول خلبانا لندینگ، تیکاف و لندینگ. MUAP دیوریشنش عبارت است از تیکافش موقعی که اون خط بیسلاین رو ترک میکنه MUAP تون تا زمانی که دوباره برمیگرده و میشینه روی بیسلاین. این میشه دیوریشن تون. حالا این دیوریشن ارزشش چیه؟ یا اولا نشون دهنده چیه؟ نشون دهنده در واقع جمع جبری تمام اکشن پتانسیال های ماسل فایبر هایی هست که در تریتوری یک موتور یونیت قرار می گیرن. جمع جبری تمام اکشن پتانسیال ماسل فایبر هایی که در تریتوری یک موتور یونیت قرار می گیرن. بنابراین دیوریشن نشون دهنده کل موتور یونیته. متوجهیم که حالا بعدا میگیم تفاوتش با آمپلیتود چیه، چه تفاوتی با آمپلیتود میکنه. و چون نشون دهنده جمع جبری تمام ماسل فایبرهای متعلق به یک موتور یونیت، خود به خود نشون دهنده تعداد ماسل فایبرهای یک موتور یونیت. یعنی میتونیم از همین جمله نتیجه گیری کنیم که هرچه تعداد ماسل فایبرها بیشتر باشه خود به خود دیوریشن هم چی میشه؟ زیادتر میشه. معمولا دیوریشن به طور متوسط تو بین البته عضلات مختلف متفاوته، تو بین عضلات مختلف بدن متفاوته. میدونید هرچی از پروکسیمال به سمت دیستال میریم دیوریشن چی میشه؟ دیوریشن عضلات بیشتر میشه. متوجهین؟ مثلا عضلات صورت کمترین دیوریشن رو تو بین عضلات بدن دارن. دیوریشن عضله. چرا؟ تعداد ماسل فایبرهاشون کمتر و هرچی به دیستال نزدیکتر میشیم تعداد ماسل فایبرها چون بیشتر میشه دیوریشن هم بیشتر میشه. ولی به طور متوسط میگه یک تیپیکال MUAP زمانی بین 5 تا 15 میلی سکند. این زمانی که معمولا شما تو ذهنتون باشه موقع EMG NCV. دیوریشن بین 5 تا 15 ثانیه رو در نظر داشته باشیم به طور متوسط. و یه مسئله مهم در رابطه با دیوریشن MUAP اینه که ساتلایت پتانسیال ها که میدونید همون در واقع پتانسیل هایی هستن که چسبیدن به MUAP مون، خودشون رو چسبوندن به MUAP، نه اینکه جزء MUAP هن. که حالا بعداً میگیم اینا فیزیوپاتولوژیشون چیه و چجوری تشکیل میشن. ساتلایت پتانسیال ها یا اون لینکد پتانسیال یا پارازیت پتانسیال های پارازیت یا لینکد یا چه میدونم ساتلایت، اینا در واقع پتانسیل ها هیچ وقت در دیوریشن مورد استناد قرار نمیگیره. یعنی دیوریشن جز دیوریشن MUAP تون محاسبه نمیشن. همطور که تو این شکل هم اگه نگاه بکنید، تو شکلی که من کشیدم میبینید دیوریشن، ببینید قسمت پایین رو اگه نگاه بکنید میبینید دیوریشن از ابتدا تا اینجا محاسبه شد. متوجه این دیوریشن در واقع MUAP. این ساتلایت پتانسیال این قسمت این جزء دیوریشن محاسبه نمیشه، این از دیوریشن حذف میشه. این مسئله از این نظر اهمیت داره که تو موقع انجام کوانتیتیتیو EMG باید حواستون باشه ساتلایت پتانسیال ها رو جزء دیوریشن حساب نکنید، بلا شما رو به اشتباه ممکنه بندازه. خود MUAP رو ما در نظر میگیریم. و اما ببینیم دیوریشن به چه فاکتورهایی بستگی داره، یعنی چه فاکتورهایی روی دیوریشن یک
موتور یونیت اکشن پتانسیال اثر میذارن. همونطور که گفتم دیوریشن نشون دهنده جمع جبری تمام ماسل فایبر هاست، جمع جبری تمام اکشن پتانسیال ماسل فایبر هاست. بنابراین تعداد فیبرهای درونی یک ماسل فایبر خود به خود قطعا اثرگذار هست بر روی دیوریشن یک MUAP. هرچی تعداد ماسل فایبرها بیشتر باشه دیوریشن بیشتر میشه. همون چیزی که توی ضایعات نوروژن اتفاق میفته. چرا؟ چه دلیل؟ برای اینکه یه سری از فیبرهای دنرو رو این موتور یونیت هایی که باقی موندن اومدن رنروه کردن. تعداد ماسل فایبرها در هر موتور یونیت افزایش پیدا کرده خود به خود. متوجهین؟ دومین فاکتور سایز موتور یونیته که این سایز هم میشه از لحاظ فیزیولوژیک بهش نگاه کرد هم از لحاظ پاتولوژیک. یعنی چه تو موارد مثلا تو مواردی که به اصطلاح موتور یونیت یا موتور نرو اومده یه دیف از فیبرها رو رنروه کرده باشه، سایز خودش رو بزرگتر کرده باشه یک کمی. البته گفتم تو جلسه قبل که سایز موتور یونیت معمولا خیلی بزرگ نمیشه، ولی بالاخره تو ضایعات عصب یه تعدادی از فیبرها که اضافه میشن به ماسل فایبرهای قبلی اون قلمرو موتور یونیت یه مقداری اندازه موتور یونیت بزرگتر از حد عادی میشه، ولی خیلی بزرگ نمیشه. پس سایز موتور یونیت هم میتونه نشون دهنده در واقع دیوریشن باشه. یعنی هرچی سایز موتور یونیت بزرگتر دیوریشن سایز منظورم قلمرو موتور یونیت، سایز قلمرو موتور یونیت هرچی بزرگتر باشه خود به خود دیوریشن شما هم طولانی تر میشه. سن مریض یا سن بیماری رو که شما دارید EMG میکنید، هرچی سن بالاتر میره دیوریشن ماسل فایبر اکشن پتانسیال ها بیشتره. یعنی اینا شما توی جدولی که برای هر عضله تعریف شده متوجهین بر اساس سن دیوریشن رو مشخص کردن. مثلا از 15 از 20 تا 30 سالگی، 30 تا 40 سالگی، 40 تا 50 سالگی، 50 تا 60 سالگی. هرچی سن میره بالاتر دیوریشن بیشتر میشه. چرا؟ به دلیل اینکه به طور فیزیولوژیک گفتم یه تعداد از ماسل فایبرها خود به خود دنروه یعنی پروسه دنرویشن و رنرویشن فیزیولوژیک به طور طبیعی ما در افراد داریم و تعداد ماسل فایبرها به طور فیزیولوژیک با افزایش سن تو هر موتور یونیت یواش یواش افزایش پیدا میکنه به دلیل پروسه دنرویشن و رنرویشن. درجه حرارت محیط یا درجه حرارت در واقع بگیم بدن بیمار، بدن ما هم تابع درجه حرارت محیط دیگه. یعنی هرچی درجه حرارت محیط کمتر باشه، یعنی هرچی سردتر باشه بدن مریض، دیوریشن ماسل فایبر اکشن پتانسیال چی هم بیشتر. که این آدم تو NCB هم میبینه توی اون به اصطلاح دامنه اسنپ یا سیمپ. دیگه چه فاکتوری اثر داره؟ گفته دیسپرژن ماسل فایبرها. دیسپرژن به معنی اینجا گفته سینکرونیزه بودن یا آسینکرونیزه بودن اکشن پتانسیال ماسل فایبرها. سینکرون میدونید یعنی چی؟ یعنی همزمان بودن. وقتی اکشن پتانسیال ماسل فایبرها با همدیگه باشه، هرچی با همدیگه باشه دیوریشن چی میشه؟ کمتر میشه. و هرچی دیسپرژن یا این هرج و مرج توشون از نظر زمانی بیشتر باشه دیوریشن چی میشه؟ بیشتر میشه. بنابراین سینکرونیتی اکشن پتانسیال ماسل فایبرها هم میتونه روی دیوریشن اثر بذاره که این اثر رو ما تو ضایعات مثلا نوروژن یا میوژن میبینیم، تو هر دو میبینیم که باعث افزایش دیوریشن میشه. دیگه چی؟ ترمینال دیستنس، اون فاصله ای که انتهای عصب تا ماسل فایبر داره، تو اون شکلی که تو جلسه قبل بهتون نشون دادم که گفتم هرچی این فاصله بیشتر باشه زمان اکشن پتانسیال اون ماسل فایبر چی خود به خود طولانی تره. یادتون میاد تو اون شکلی که کشیده بودم یکم دیرتر، چون بر صورت اون
اکشن پتانسیال دیرتر به ماسل فایبر میرسه، خود به خود اکشن پتانسیال ماسل فایبر هم طولانی تر نسبت به اونی که به اصطلاح اون فاصله اکسون تا ماسل فایبر کمتر. هرچی این فاصله اکسون تا ماسل فایبر بیشتر باشه، اون ماسل فایبر دیرتر منقبض میشه یا دیرتر انقباض خودش رو شروع میکنه. که به خصوص آدم این اثر رو توی مثلا ساتلایت پتانسیال اصلا به خاطر همینه دیگه، به خاطر همین فاصله ایه که این طولانی تریه که در واقع این ترمینال اندینگ اکسون طی کرده تا ماسل فایبر. متوجهین؟ چون طولانی تره در واقع دیرتر اکشن پتانسیال نشون میده. و بالاخره آخرین فاکتوری که گفته روی دیوریشن اثر میذاره چیه؟ خود عضلاتن. خود نوع عضله‌ای رو که شما دارین بررسی میکنین، که اینو من خدمتتون گفتم که عضلات پروکسیمال و عضلات فیشیال معمولا از این نظر دیوریشنشون چی هن؟ کمتر هن نسبت به عضلات دیستال. این در واقع البته این چیزی که من حالا اینجا گذاشتم برای تبلیغ دستگاه نیستم، این چیزیه که خواستم نشونتون بدم دیوریشن رو چجوری اندازه‌گیری میکنیم توی مثلا دستگاه EMG. حالا این فیلم رو اگه نگاه بکنید میبینید برصد توی این شکل، توی این مثالی که حالا من دارم میزنم، من الان روی یک واحد حرکتی چیکار کردم؟ فوکوس کردم با این تریگر امپلیتود و بعد چند بار سعی میکنم، میبینید توی این قسمت اینا رو مرتبا نمایش میده و بعد روی این قسمت اینا رو همدیگه قرار میده و بعد بر اساس این پایینی نگاه کنید، این پایینی بر اساس این من دیوریشنش رو در واقع این قسمت اینا وقتی تمام واحدهای حرکتی رو همدیگه قرار میده خود دستگاه، خود اون نرم افزار دستگاه، و بعد شما مین مثلا دیوریشن یا آمپلیتود رو اون واحد حرکتی رو اندازه‌گیری میکنه. متوجهین؟ الان یه بار دیگه من نمایش میدم بهتون، نگاه کنید، دقت کنید چیکار میکنه دستگاه. و بعد اینجا تو این جدول اگه نگاه بکنید میبینید اون پارامترهای واحد حرکتی رو خودش به شکل اتوماتیک محاسبه میکنه و به شما میگه. مثلا الان این موتور یونیت اکشن پتانسیال دیوریشنی هولوش 6.6 میلی سکند داشت. حالا این یکی واحد حرکتی رو اگه نگاه بکنید، این یه واحد، اون قبلی واحد حرکتی نرمال بود، این یکی واحد حرکتی پلیفازیکه. می‌بینید چجوری دستگاه روی اون من روی اون نگه می‌دارم، روی اون به اصطلاح MUAP که میخوام این تریگر امپلیتود رو، و بعد اینا رو توی قسمت اینوری صفحه به شکل مین به شما نشون میده و بعد دیوریشن اون رو اندازه‌گیری میکنم. حالا نگاه کنید، اینجا می‌بینید واحدهای حرکتی متفاوتی رو صفحه هستن، اما شما یکیشون رو در واقع پیکاپ میکنید، یکیشون رو میگیرید، میبینید؟ و بعد اون پایین، اگه این پایین شکل پایین رو نگاه بکنید میبینید که اون قسمت هایی رو که اضافه است از، چون بعضی وقتا شما اون واحدهای حرکتی که رو صفحه میاد ممکنه یه چیزای اضافه ای، این دستگاه خودش به شکل اتوماتیک مین اون رو اندازه‌گیری میکنه، یعنی مین اون رو به شما نشون میده، اون قسمت های اضافه رو حذف میکنه نرم افزار. متوجه میشه که این چه قسمتی اضافه است. متوجهین؟ اگه این شکل پایینی رو نگاه کنید، اون خطایی که اون قسمتایی رو که به شکل نقطه چین به شما نشون داده، یعنی چی؟ یعنی قسمت‌ها اضافه است. این قسمت اینجا رو که به شکل پررنگ و هایلایت شده به شما نشون داده، میگه این واحد حرکتیه که شما روی صفحه پیکاپ کردید. متوجهین؟ این در واقع نرم افزار. و اما پارامتر بعدی موتور یونیت اکشن پتانسیال چیه؟ آمپلیتود. آمپلیتود میگه تعریفش، اگه نگاه بکنید رو شکل، آمپلیتود رو اینجا کاملا مشخص کردیم از پیک تو پیک، most positive to most چی؟ negative.
یا پیک تو پیک. پیک تو پیک اون MUAP رو که شما رو صفحه میبینید در واقع به عنوان آمپلیتود در نظر میگیرید. آمپلیتود MUAP میگه تحت اثر در واقع ماسل فایبرهایی هست که در فاصله نزدیکی اون نوک نیدل شما قرار گرفتن. اینجا دیگه بحث همه ماسل فایبر اکشن پتانسیال های یک موتور یونیت رو نمیکنه. امپلیتود میگه در واقع فقط وابسته به تعداد ماسل فایبرهایی که در فاصله 300 تا 500 میکرومتریش قرار گرفتن. پس بنابراین دیوریشن میتونه نشون دهنده اندازه یک موتور یونیت باشه که هرچی بزرگتر باشه نشون میده موتور یونیتی که ما ثبت کردیم موتور یونیت بزرگی بوده. ولی امپلیتود نشون دهنده بزرگ بودن موتور یونیت نیست، فقط تعداد ماسل فایبرهای نزدیک به نوک سوزن شما را نشون میده. به خاطر همین هم هست که بر اساس اینکه شما موقعی که نیدلتون تو عضله هست در کجای عضله قرار گرفته باشه، آیا نزدیک به تعداد فیبرها تعداد فیبرهای زیادی باشه یا تعداد فیبرهای کمی باشه، دامنه ماسل فایبر اکشن پتانسیالتون مرتباً کم و زیاد میشه. اما دیوریشن تغییر نمیکنه. دیوریشن تغییر نمیکنه چون داره همه جمع جبری تمامشون رو نشون میده. ولی بر اساس اینکه تو این شکل، اگر حالا اون شکلشو من اینجا متاسفانه نذاشتم، بر اساس اینکه این نیدل کجای ماسل فایبرها یا نزدیک ماسل فایبر باشه یا فاصلش از ماسل فایبرهای به اصطلاح توی موتور یونیت زیاد باشه، یا مثلا این سوزن شما یه جای قرار گرفته باشه که اون منطقه خالی از ماسل فایبر باشه، دامنتون کم و زیاد میشه روی صفحه. ولی دیوریشن حتی تو موقعی که مثلا دامنه بسیار هم کم شده با موقعی که دامنه حد اکثر مقدار خودش رو داره، دیوریشنتون ثابته. برسا اینجا گفته آمپلیتود تو بین عضلات نرمال و فرد نرمال بسیار بسیار متنوع است. بله، بر اساس اینکه شما کجای موتور یونیت و نیدلتون کجای موتور یونیت رو داره ثبت میکنه، گفتم و حرکت سوزن حتی تو یک فرد نرمال هم خودتون مشاهده میکنید که مرتبا این آمپلیتود موتور یونیت بالا پایین میشه. گفته یه چیزی معمولا رنجش بین 100 میکروولت تا 2 میلی ولت 100 میکروولت تا 2 میلی ولت. و همونطور که گفتیم آمپلیتود نشون دهنده اندازه موتور یونیت نیست، اندازه قلمرو موتور یونیت، فقط نشون دهنده تعداد ماسل فایبرهای نزدیک به نوک سوزن شماست. چه فاکتورهایی روی ماسل فایبر اثر میذارن؟ حالا این شکل رو اگه نگاه بکنید متوجه صحبت من میشید. ببینید الان این همون صحبتیه که من خدمتتون عرض کردم. یعنی تو این شکل اگه نگاه بکنید میبینید که بر اساس اینکه سوزنتون کجای این موتور یونیت قرار گرفته باشه، مثلا اینجا یه جایی نوک سوزن قرار گرفته که ماسل فایبری نزدیکش نیست، در نتیجه آمپلیتود موتور یونیتتون چیه؟ آمپلیتود موتور یونیت اکشن پتانسیالتون خیلی کمه. در صورتی که توی این قسمت باز توی همون موتور یونیت، اما چون نزدیک به چند تا ماسل فایبر قرار گرفته، می‌بینید دامنه ماسل فایبر اکشن پتانسیالتون، دامنه موتور یونیت اکشن پتانسیالتون خیلی خیلی زیاد. این دامنه این یکی با این یکی، شماره 1 و شماره 3 اصلا قابل مقایسه نیستن، خیلی بلندتره. ولی دیوریشنشون رو اگه نگاه بکنید یکیه. خب حالا چه فاکتورهایی روی آمپلیتود اثر میذارن؟ گفتی یکی نزدیک بودن نیدل شما به ماسل فایبر، که خب گفتیم مشخصه، این فاکتور اصلیه. دیگه چی؟ تعداد ماسل فایبرهای نزدیک به نوک سوزن شما، که بازم مشخصه. هرچی تعداد ماسل فایبرهایی که نزدیکن، اگه ماسل فایبرها یه جایی تجمع کرده باشن، که این اتفاق تو پاتولوژی میفته دیگه، متوجهین؟ مثلا تو توی گروپ آتروفی که
اتفاق میفته و بعد مثلا میخوام توی موقعی که مثلا رنرویشن اتفاق میفته تعداد زیادی ماسل فایبر یه دفعه کنار هم دیگه قرار میگیرن، این حالت دیده میشه. یه دفعه دامنه ام یو ای پی تون خیلی بلند میشه به دلیل اینکه تعداد زیادی ماسل فایبر کنار هم دیگه قرار گرفتن. فاکتور سومی که میگه روی اندازه آمپلیتود ام یو ای پی شما اثر میذاره سایز ماسل فایبره. سایز ماسل فایبر که هرچی سایز ماسل فایبر، این شکل پایینی رو اگه نگاه بکنید متوجه میشید چی میگم. ببینید اینجا این نیدل نزدیکی به 2 تا ماسل فایبر قرار گرفته، اما 2 تا ماسل فایبر چی؟ گردن کلفت. در نتیجه ام یو ای پی رو که ثبت کرده نیدل، میبینید دامنش عین این ام یو ای پی اینه که چندین ماسل فایبر در نزدیکیش قرار گرفتن، اما ماسل فایبرهای چی؟ کوچولو موچولو. پس سایز ماسل فایبر هم باز تاثیر داره روی اندازه امپلیتود شما. ماسل فایبر اگه هرچی گردن کلفتر باشه سرصدای بیشتری تولید میکنه. متوجهید؟ و بعد سینکرونیسیتی میگه ماسل فایبر اکشن پتانسیال ها. بله، هرچی این ماسل فایبر هایی که مثلا در نزدیکی نوک سوزن شما قرار گرفتن از نظر زمانبندی همزمان با هم عمل کنن، اکشن پتانسیالشون با هم ایجاد بشه، اکشن پتانسیال با هم بکنن، با هم در واقع دچار چیز بشن، دیپولاریزیشن بشن، خود به خود دامنه موتور یونیت اکشن پتانسیالتون بلندتره. و هرچه آسینکرونتر باشن چی؟ دامنش کمتره. از همینجا در واقع آدم نتیجه گیری میکنه که مثلا وقتی که یه گروهی وحدت داشته باشن چی میشن؟ صداشون بلندتره.